بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما کندیشنال استیتمنت را در زبان سی میخوانیم و میفهمیم که کندیشنال استیتمنت چی میباشد و چرا با آن ما نیاز داریم و همچنان مثال را در آن کار میکنیم. کندیشنال استیتمنت یک طریقه میباشد که برای ما آپشن میدهد. مثلا اگر ما داشته باشیم که اگر از 18 بالا باشی باید پرینت شود eligible، قابل قبول، و یا هم سند قانونی و یا هم چیز دیگر برای ما پرینت شود. اگر 18 بود برای ما بگوید که 18 است. اگر کوچک از 18 بود برای ما بگوید که و یا هم پرینت کند که کوچک از 18 است و یا هم سند قانونی خود را پورا نکرده است. پس با این قسم استیتمنت ها ما در زبان سی از if else if و همچنان از nested if else استفاده میکنیم تا به مقصد خود و یا هم چیزی را که ما میخواهیم داشته باشیم در پروگرام خود و بخواهیم برای ما پرینت کند از آنها استفاده میکنیم. و همچنان ما سویچ استیتمنت داریم که آن را در ویدیو بعدی میخوانیم. Why are they important in programming؟ چرا ما به این کندیشنال استیتمنت بسیار ضرورت داشته می باشیم؟ به خاطر که پروگرام ما را داینامیک می سازد و یا هم گفته می توانیم که یک نوع از تحلیل می کند در پروگرام ما و بعدا جواب ما را می دهد و همراه ما بسیار کوشش می کند تا کد ما بسیار یک مفهوم دار باشد و یا هم فلکسیبل باشد. خب میخوانیم و شروع میکنیم چون استیتمنت if else و else if و همچنان nested داشته می باشیم. پس از if استیتمنت شروع میکنیم. در if چی میکند؟ فقط if استفاده می شود و یک کندیشن می باشه. اگر بود درست است برای ما پرینت می کند، اگر نبود هیچ چیزی دیگر برای ما پرینت نمی کند. در if else برای ما چی می کند؟ دو کندیشن می باشه. اگر درست بود پس درستش را پرینت می کند، اگر همان چیز نبود پس else با else یک دیگه پرینت می دیم تا برای ما هر آن چیزی که غیر از درست بودنش بود ما آن را پرینت میکنیم توسط if else. و همچنان ما else if اگزامپلش را داریم که ما یکی از اینها را کار میکنیم در پروگرام خود. nested if else به این معنی که ما در if else داخل دیگه if else داشته می باشیم. مانند اگر واجد شرایط باشه، اگر از 18 بالا باشد بعداً میبینیم که آیا از 60 بالا است پس نوشته میکنیم که پیر است و اگر از 60 پایین بود میگیم که جوان است و یا هم قابل کار است و یا هم کار کرده میتواند در یک دفتر. پس یکی از مثال های این را در IDE خود کار میکنیم. پس میریم به کمپایلر خود، آمدیم به IDE خود و یک تمپلت ساده قبل از if else را ما داریم که عبارت از hash include می باشد و از فنکشن من و بعدا یک انتیجر age را معرفی کردیم به طور وریبل و از printf در printf نوشته کردیم که تا یک age را برای ما انتر کند و منتظر یوزر می باشیم تا ایج را توسط scanf پروگرام ما بگیرد و در ایج استور کند. بعد از آن شروع می کنیم با if نوشته می کنیم if و تمپلت if را همراه ما IDE کمک می کند و می گیریم. بعد از آن در جای کندیشن نوشته می کنیم که age و نوشته می کنیم بزرگ. اگر ایج بزرگ از 18 بود بعد از نوشته کردن 18 ما میاییم در بخش کد نوشته می کنیم print اگر 18 بود برای ما پرینت کن. چی پرینت کن؟
your age is هرچی که ما دیتا داشته باشیم آن را اینجا نوشته کند. بعداً so you are eligible to work. بعد از آن ما بعد از کنترل S البته کد خود را رن میکنیم و میبینیم که منتظر ماست. اگر ما مثلا دا نوشته کنیم برای ما هیچ چیز پرینت نمیکنه. اگر بازم ما کد خود را رن کنیم و نوشته کنیم 30 یا 38 برای ما نوشته میکند خب یک رندم ویلیو از کجا میآید؟ خب ما اینجا استفاده نکردیم که ما دیتا چی را میخواهیم. برای همین رندم ویلیو برای ما پرینت کرد. پس دوباره ما رن میکنیم و نوشته میکنیم 36. بعد از 36 ما میبینیم your age is 36 so you are eligible to work. عمرت 36 میباشد پس میتوانی کار کنی. حالی ما یک else را معرفی میکنیم. نوشته میکنیم else و بعد از else ما یک پرینت را میدیم و میگیم اگر این کندیشن نبود بعداً بیا در else هرچی من نوشته کردم برای ما همو را پرینت کو. you are too young to work. تو بسیار جوان هستی برای کار کردن. کنترل S و کد خود را رن میکنیم ما. خب return 1 باید این را کراس کنیم و دوباره. حال ما بجای این که undefined خب printf بجای این که ما بزرگتر باشه کوچک از 18 وارد میکنیم تا برای ما این را پرینت کند. پس نوشته میکنیم 15 و ما میبینیم که نوشته کرد و یا هم آوتپوت گرفتیم you are too young to work. حالا ما از else if استفاده میکنیم و بفهمیم که else if همچنان ما در پروگرام خود اگر چندین کندیشن داشته باشیم از آن استفاده کنیم. پس نوشته میکنیم اگر age کوچک از 60 بود و یا هم بزرگ از 60 باشه. اگر ایج بزرگ از 60 باشه برای ما چی پرینت کند؟ بگوید بسیار عمرت بالا رفته و نمیتوانی کار کنی. پس ما نوشته میکنیم your age is this so your age is this. خب نوشته میکنیم خلاص you are older to work. you are older to work و همچنان اینجا ما یک کندیشن را دیگه اضافه میکنیم و میگیم اگر باید ایج از کوچک از چند باشد؟ از 60 باشد و اینجا هم مساوی میدیم. اگر 60 هم باشد برای ما ایره پرینت کند. اگر از 60 کوچک بود بعداً برای ما ایره پرینت کند از 18 الی 60. پس ما حالی دوباره کد خود را رن میکنیم و میبینیم که اگر ما 55 نوشته کردیم برای ما میگه که ایجت 55 است و تو میتوانی کار کنی. دوباره ما رن میکنیم و 61 نوشته میکنم و میگوید که تو برای کار کردن
کلان شدی و یا هم بزرگ شدی پس نمیتوانی کار کنی. So you cannot work. بعد از کنترل دوباره رن میکنیم و اگر ما از 18 پایین باشه، مثلا 18. خب اگر 18 همچنان باشه ما بتوانیم بگیم باید تو کار کرده میتونیم. من نوشته میکنم 17. پس میگوید که you are too young to work. همچنان ما nested else if را خواندیم و حالا nested if else را کار میکنیم. از اینجا میره کت کردم و کاپیش میکنیم اینجا و این کندیشن را همچنان دور میکنم. برایش میگم اگر این چیز بود باید و همچنان این را هم بالا ببرم تا کد ما درست باشد. خب حالی درست شد. حالی میبینیم و یک کندیشن دیگر را هم اضافه میکنیم. ولی قبلا معرفی میکنم. میبینیم اگر میگیم که از 18 بود داخل این کندیشن شو و داخل اف باش، هرچی باشه با اون رسیدگی کنه. ول اگر این کندیشن درست باشه، اگر ایج از 18 به بالا بود، بعد از این که از 18 به بالا بود دید بعدن اینجا می آید در اف. باز میبیند اگر ایج از 60 کوچک باشد، پس برای ما چی پرینت کند؟ کاپی کنترل وی برای ما ای را پرینت کند. و اگر نبود در آن صورت برای ما کنترل وی. خب من چی کردم؟ وقتی که ایج را می بیند از 18 بالا و یا هم 18 می باشد، وارد این می شود، وارد اف الس می شود، داخل می شود در کرلی بریکت. وقتی داخل شد باز هم یک اف را می بیند. باز می بیند اگر آن عدد از 60 کوچکتر بود پس ای را پرینت می کند. وقتی نبود داخل نمی رود و مستقیم پایین می آید، ای را پرینت می کند. خب میریم چیزی را که ما توسط else if کرده بودیم همچنان میتونیم توسط nested if else کنیم. پس حال ما کد خود را رن میکنیم و میبینیم که باید چی جواب برای ما بدهد. وقتی ما مثلا از 60 بالا باید قیمت بدیم، ما میخواهیم این پرینت شود، باید نوشته میکنیم 65. خب برای ما چی پرینت کرد؟ You are older to work so you can't work. You cannot work. وقتی ما 65 وارد کردیم دید اینجا از 65 بالاست، گفت بیادر کندیشن درست است، داخل شد. وقتی که در خود اف داخل شد و دید دیگه اف بود و کندیشنش را چک کرد و دید که 65 میگه باید کوچک از 60 باشد. وقتی دید ایج کوچک نبود از 60، به همین ترتیب داخل این نشد و آمد جمله اخیر را برای ما پرینت کرد که از اف الس بیرون می باشد، از اف بیرون می باشد. پس این بود درس امروزی ما. تا بعد، خدا نگهدار.